روی شب گشنیز و مرچ تازه. سلام، خوش آمدید به برنامه آشپزی. ما در برنامه آشپزی به شما غذاهای مختلفی را که در رستوران‌های افغانستان به خصوص کابل تهیه میشه و طرز تهیهشون به شما خواهیم نشان داد. امروز در رستوران یم کانتیننتال در کارت 4 واقع در کابل قرار داریم. همراه استاد امید سرآشپز این رستوران قرار است امروز غذایی را که به شما معرفی کنیم یک غذای پاکستانی و هندی است. به نام چی است استاد؟ دالماش. امروز قرار است به شما غذای دالماش معرفی کنیم. غذای پاکستانی و هندی است. یکی چطور تهیه میشه و کدام مواد لازم است استاد براتون میگن و نشان میکنن. سلام دوستان، ما امروز برای شما دالماش آماده میسازیم. قسمی که میفهمین که در کشور هند و پاکستان از دال بسیار استفاده میشه و این یکی از دال‌های است به نام دالماش. همین قسمی که میبینین ما این را جوش دادیم و این در آب جوش داده میشه تقریبا نیم ساعت. نیم ساعت خود نرم میسازه و مواد لازمیش هست سس رومی، سس پیاز، ماست، قیماق، زنجبیل، مرچ تازه، مسکه و مسالجات خشکی که هست. از گشنیج استفاده میکنیم و از زردچوبه، گرم مساله، مرچ سرخ دانه‌دار، کسوری متی، نمک و نمک چینایی. جالب است که اکثر غذایی را که در هند و پاکستان تهیه میکنن مخصوصا لابی را که به اون میسازن از قیماق و مسکه در او استفاده میکنن که طعمش جالب میسازه، رنگش هم جالب میسازه. ماست، مسکه، قیماق، سه چیز. ماست، مسکه و قیماق از اون لبنیاتی است که در غذایشان برای تهیه لابش استفاده میکنن. استاد چند دقیقه وقت خود بگیره تهیه بعد از اینکه رو جوش دادین اگه آماده بود؟ آماده فقط در 5 دقیقه انشالله که بر ما آماده میشه. دوستان عزیز اگر موافق باشین میریم طرز تهیه دالماش در آشپزخانه با استاد امید میبینیم. برگشتیم به آشپزخانه با شما بینندگان محترم. قرار است که به شما چی آماده شد؟ دالماش قرار است به شما آماده شد. دالماش غذای پاکستانی از نامش پیداست چه دال داره. با هم می‌بینیم که چطور تهیه میشه. مواد لازمیش به شما نشان دادیم. حالا برگشتیم به آشپزخانه تا تهیهش. روغن داغ است. روغن داغ ساختن قرار است استفاده میکنیم. مسکه استفاده میکنیم. مساله استفاده میکنیم. مسکه استفاده کردیم، از مساله استفاده میکنیم. نمک چینایی، نمک ساده این قاشق، یک قاشق زردچوبه، مرچ خشک سرخ دانه‌دار، دو قاشق مرچ، یک قاشق مرچ خشک سرخ، دو قاشق از گشنیز خشک شده استفاده میکنیم. نیم قاشق کسوری متی و یک کمک ایره سرخ میکنیم. یک کمی در روغن اینا رو با هم سرخ میکنیم، میکس میکنیم. دالماش است یا نام از دالماش است؟ نه، دالماش است. از ماش ساخته میشه. از ماش ساخته میشه. قسمی که شما ماش در شوله یا در پلاو استفاده میکنیم از اون را دالش ساخته. شما برای اولین بار چه وقت همین غذا آماده ساختید؟ چند وقت پیش؟ تقریبا 5 سال پیش آماده ساختیم بار اول. 5 سال پیش بار اول آماده ساختیم. خیلی حال با مراتب بهتر، خوشمزه‌تر، 100% آماده میسازیم. مطمئن هستم. خب دوستان عزیز مساله ها را استفاده کردن، اونا رو در روغن سرخ کردن، میکس کردن، هم زدن. حالا از سس رومی استفاده کردن، دو قاشق از پیاز ساس شده یا امو رنده شده استفاده میکنن، از زنجبیل و مقدار کافی مرچ تازه و مقدار کافی به اندازه که شما دلتان میخواد، گشنیز به اندازه کافی. گشنیز البته خوشبوی میسازه. از ماست
2 قاشق 3 قاشق از ماست استفاده میکنیم. همه اینا رو با میکس میکنیم. یک مقدار آب. بسیار عالی. قسمی که میبینین مواد در جوش آمده، جوش شده، دال اضافه میکنیم. بسیار عالی. مواد میکس کردن با آب. حالا دال استفاده میکنن. همون دال ماش باشه. از باقی مانده غذا هم کرده فکر کنم دالماش وقت کمتر گرفته بود. دالماش هم شما جوش داده بودین؟ بله جوش داده بودن، آماده بود. بیشتر با مسالجاتی که میکس کردن دوباره دالماش جوش داده شده را همراهش مخلوط ساختن، هم زدن، مساله اضافه کردن. حالا فکر کنم چند دقیقه دیگه وقت میگیره تا همه اینا با هم میکس شود، هم بگیره به خودش، آبش خشک شود. یادم بیایه وقتی که میگفتم به هند میرم یا پاکستان میرم میگم برید اونجا دال بخورن چون مشهور است. میگفت حامد دال خور، یعنی کسایی که زیاد دال میخورن. البته امروز ما طعمش میبینیم میچشیم، بعدش به شما معلوم میشه که دال واقعا چه غذای مقوی و خوشمزه است، و خصوصی که با این مسائل گرم که داره با طعمی که ما آشنا هستیم با او فوق العاده زیاد خوشمزه تر میشه. استاد همه چیزایی که لازم بوده اضافه کردن، بسیار خوشبوی و خوشقواره معلوم میشه. چند دقیقه دیگه آماده میشه استاد؟ 3 دقیقه تا 3 دقیقه دیگه را منتظر میمانیم و با هم میبینیم که طعمش چطور خواهد بود. خلاص قیماق استفاده میکنیم. بسیار عالی. از قیماق استفاده میکنیم. 2 قاشق قیماق. دوستان عزیز، بعد از دیدن برنامه ما بعضی از دوستان ما از ما شکایت کردن که حامد چرا تمام غذاها را تو تنهایی تست میکنی، طعمش میچشی، تا که دوستان ما ناراحت نشده باشن. من یکی از دوستای خوب ما مصطفی جان امروز دعوت کردیم که بیاید هم غذا را طعمش بچشن، هم با شما از لذتی که این غذا داره تعریف کنن. دیگه اگر اجازه استاد امید باشه غذا که آماده شد و آماده چشیدن و طعمش آماده چشیدن طعمش بود، ما هم مصطفی جان دعوت میکنیم باز بیاید و در مورد طعمش و در مورد خودش و شما باید.
ظرفش چاق است. غذا آماده. روی شب گشنیز و مرچ تازه سلامت باشی. تشکر بسیار از زیاد از زحمات دوستان قند. دوستان عزیز قسمی که براتون گفته بودم، مصطفی جان دوست عزیز ما امروز همراه ما در این میز هستن. قرار است که طعم غذا را به شما اینا بگویند. خوش آمدید مصطفی جان دوباره. سلام دوستا، خوش هستم که من مهمان برنامه تان هستم. از غذا دالماش را که نسبتا دوست دارم برابر شده دیگه. ببینیم که چی میگه مصطفی جان. فوق‌العاده است، همیشه ولی بسیار فوق‌العاده لذیذ. دوستان عزیز اگر شما اجازه تان باشه یک لقمه من بگیرم ببینم که طعمش چطور است. چون من خودم علاقه‌مند خاص سرآشپز امید هستم. اونا هر چی تهیه کنن از هر کشوری که باشه من مطمئن هستم که خوشمزه تهیه میکنن. دوستان عزیزی که دال میشناختین، دال ماش هم یک غذای فوق‌العاده خوشمزه است که با اجازه تان خوب نرم شده. تو نیست دوستان عزیز، تو نیست. هرچند مرچ خشک استفاده شدن، مرچ تازه هم استفاده شدن. تو نیست بسیار خوشایند، خوشمزه. تشکر از خود دوستان میدونم. تشکر از مصطفی جان که روز در برنامه ما قرار گرفتن. دوستان عزیز در امتداد ویدیوهای بعدی ما را ببیننده باشین، با غذاهای مختلف آشنا شوین، ما را حمایت کنین. تشکر از همه‌تان، تشکر از وقتتان. تا برنامه بعدی و غذای جدید شما را به الله پاک و بی‌نیاز می‌سپارم.